زائران قبر مطهر حضرت فاطمه معصومه سلام الله علیها، عرض تسلیت و تعزیت دارم به ساحت مقدس و نورانی حضرت ولی عصر و حضرت فاطمه معصومه ایام اسارت آل الله رو. چند نکته احکامی راجع به بحث مستحبات لباس نمازگزار عرض میکنم. نکته اول این که از جمله چیزهایی که باعث میشه که ثواب نماز نمازگزار بیشتر بشه و بالاتر بره، این چند چیز هست. یک، فرمودن اگر انسان عمامه داشته باشه و این تحت الحنک بندازه، یعنی یک لایه از این عمامه رو باز میکنن روی دوششون میندازن، این باعث بیشتر شدن ثواب نماز میشه. دو رکعت نماز با عمامه در روایت هست که ثوابش بیشتر از 4 رکعت نماز بدون عمامه است. لذا بعضی از قدما این کارو میکردن، ولو روحانی هم نبودن، یک پارچه شبیه عمامه استفاده میکردن که از این ثواب محروم نشن. دومین چیز پوشیدن عباست. سوم، پوشیدن لباسهای تمیز. چهارم، استعمال بوی خوش. قبل از نماز انسان یه عطری داشته باشه به خودش بزنه و بعد وارد نماز بشه. این فرمودن که 2 رکعت نماز با بوی خوش برتر است از 70 رکعت نماز بدون بوی خوش. پنجمین چیز انگشتر عقیق هست. بعضن افراد فکر میکنن استحباب در این هست که به قنوت که میرسن انگشتر عقیق رو بچرخونن. نه، استحبابی نداره، اما اصل در دست داشتن انگشتر عقیق ثواب نماز رو بسیار بالا میبره که فرمودن معادل 1000 رکعت نماز بدون انگشتر عقیق هست. همچنین باز در روایتی هست که نماز فرادا با انگشتر عقیق 40 درجه افضل از جماعت بدون انگشتر عقیق هست. خواصی هم فرمودن در روایت، من چند توش رو سریع عرض بکنم. در روایتی هست که دستی به سوی خدا بلند نمیشه محبوب تر از دستی که در اون انگشتر عقیق باشه. دوم، فقر رو از بین میبره. سومین خاصیتش این هست که حاجتهای انسان رو برآورده به خیر میکنه. چهارم، بلاها رو فرموده از انسان دور میکنه. پنجم، عاقبت انسان رو به خیر میکنه. و ششم هم این که فرموده خداوند عذاب نمیکنه دستی که در اون انگشتر عقیق باشه، به شرطی که صاحب اون دست از موالی و محبین امیرالمؤمنین علی علیه السلام باشد ان شاء الله. خدا ان شاء الله در فرج امام زمان تعجیل بفرماید و توفیق زندگی در دولت حضرتش رو نصیب و روزی همه ما بگرداند به برکت صلواتی بر محمد و آل محمد.